سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان، بسیاری از دوستان من در پیام ها برام نوشتن که شما وقتی که میخواید مثلا یه ژاکتی رو ببافید یا حتی این پیراهن رو، چطور این تقسیم بندی ها رو انجام دادید و از کجا فهمیدید که چند تا دونه برای آستین بذاریم، چند تا دونه برای قسمت پشت و چند تا دونه برای قسمت جلو. من میخواستم توی این قسمت فقط این اندازه‌گیری ها رو براتون توضیح بدم که مشکل دیگه حل بشه. ببینید دوستان، اینا رو بهشون میگن خط رگلان که هر لباسی 4 تا خط رگلان داره. ببینید یکی این قسمت هستش، یکی این قسمت و 2 تا هم قسمت پشت خط رگلانمون هست که این خط رگلان رو میتونید یک دونه در نظر بگیرید و سمت چپ و راستش رو دونه اضافه بکنید و یا میتونید 2 تا در نظر بگیرید که اون بستگی داره به مدلی که میخواید خط رگلانتون داشته باشه که ساده ترینش هم همین یکی یا 2 تا دونه هستش و حتی تو بعضی از لباس ها خط رگلان ما 6 تایی هستش و پیچ میندازن. خب الان من با همین خط رگلانی که مثلا یک دونه هستش، تو این لباسم یه دونه هست، این رو براتون توضیح میدم. و همچنین وقتی که میخواید یه ژاکت ببافید یا یه لباسی که مثل این سجاف اینطوری داشته باشه و دکمه بخوره و این حاشیه ها روی هم قرار بگیره، یه چند تا دونه ای هم برای این در نظر میگیرید. مثلا 5 تا دونه اینجا میتونید در نظر بگیرید یا 7 تا دونه در نظر بگیرید که الان من این رو براتون توضیح میدم. ببینید دوستان، مثلا برای اینکه شما یه ژاکت ببافید ابتدا به دور گردن، یعنی اندازه دور گردن احتیاج دارید. حالا ما بگیریم که اگر دور گردن کودکی 32 سانتی متر هستش، چطوری چند تا دونه بندازیم و تقسیم بندی هامون رو باید چطوری انجام بدیم. خب ابتدا با میلی که میخوایم این لباس رو ببافیم. الان مثلا من میخوام با این میل شماره 3.5 لباسم رو ببافم و نخمم این هستش، ضخامتش اینه. خب بعدش هم مدل ساده میخوام ببافم. حالا اگر مدل دیگه هم خواستید ببافید، اون مدل رو باید ببافید. مثلا مدل من ساده هستش، میلم اینه، نخمم این هستش. من اومدم اینجا 10 تا دونه سر انداختم. خب وقتی که 10 تا دونه سر انداختم، این رو یه چند سانتی، یه چند رجی بافتم. خب بعد میام این رو اندازه میگیرم ببینم که این 10 تا دونه من چند سانتی متر هستش. ببینید خیلی بدون اینکه این رو خیلی بکشید یا بدون اینکه جمعش بکنید، همینطوری متر رو میذارید و الان ببینید تقریبا اینجا 4 سانتی متر هستش. پس وقتی که من میخوام این رو ببافم، هر 10 تا دونه من 4 سانتی متر هست. خب الان ببینید، پس 10 تا دونه من 4 سانتی متر هستش. الان من نمیدونم چند تا دونه باید سر بندازم وقتی که گردن من اندازش 32 سانتی متر هستش. اینجا جدول تناسب میشه. ببینید دوستان، این 2 تا عددی که این شکلی ضربدری روبروی هم هستند رو ضرب بکنید، بیایید 32 رو ضرب در 10 بکنید، میشه 320 و جوابی که به دست آوردید یعنی 320 رو بیایید تقسیم بر این 4 بکنید، عددی که ضربدری اینجا علامت سوال هستش، روبروی علامت سوال هست. پس 320 رو تقسیم بر 4 میکنیم، میشه 80. یعنی اینکه من باید 80 تا دونه سر بندازم. خب حالا 80 تا دونه من سر میندازم. خب الان از این 80 تا دونه من میدونم که 4 تاش، ببینید 1 2 3 4 تاش مشخص هستش. از این 80 تا 4 تاش مشخص هستش که برای خط رگلانم هست، درسته؟ بعد 5 تاشم مشخص هستش که برای این قسمت هستش. حالا مثلا اینو 5 تا، من نمیدونم اینجا چند تا انداختم، 5 تا هم برای این قسمت و 5 تا هم برای قسمت زیرش هست. پس 10 تا با 4 تا 14 تا دونمون مشخص شده که کجاها قرار میگیره. دوستان ببینید، من الان این قسمت رو به این صورت
کشیدم 5 تا برای اینجا، 5 تا برای اینجا میشه 10 تا، 4 تا هم برای خط رگلان 14 تا. پس 82 منهای 14 یه بار منهای 4 کردم شد 76 تا دونه. بعد این 2 تا 5 تا هم کم کردم 66 تا دونه. پس الان من 66 تا دونه دارم که باید برای قسمت پشت، قسمت آستین ها و قسمت جلو اون رو تقسیم بکنم. ببین دوستان، قسمت پشت رو شما یک قسمت در نظر بگیرید، قسمت آستینا رو هم دوتاشو یک قسمت در نظر بگیرید و قسمت جلو رو هم یه قسمت، یعنی 3 قسمت ما داریم. بعد عددی که به دست میاد، چون که آستینا 2 تا هستن، این رو نصفش رو میدیم به این سمت، نصفش رو میدیم به این سمت و قسمت جلو هم چون باز هستش، مثلا میخوایم ژاکت ببافیم، عددی که به دست بیاد نصفش رو اینجا میذاریم، نصفش رو اینجا. خب الان ما 66 تا دونه داشتیم وقتی که خط رگلان و این حاشیه ها رو کم کردیم. حالا 66 رو تقسیم بر این 3 تا قسمتی که بهتون گفتم میکنید، میشه 22 تا دونه. یعنی برای قسمت پشت 22 تا دونه، برای قسمت آستین ها 22 تا دونه که این 22 تا رو گفتم نصفش رو به این آستین میدیم، 11 تاشو نصفش رو هم به این آستین میدیم. بعد دوباره قسمت جلو هم 22 تا هستش که 11 تاش رو به این قسمت میدیم، 11 تاش رو به این تکه میدیم. خب الان ببینید اگر به همین شکل تقسیم بندیمون رو انجام دادیم ببافیم یه مشکلی پیش میاد. چرا؟ چون که آستین قسمت جلو خب خیلی بیشتر هستش و قسمت پشت باید خیلی بیشتر باشه از قسمت آستین. اگر به همین شکل ببافیم آستینای ما خیلی گشاد در میاد از همون بالا. باید این مشکل رو به این صورت حل بکنیم که میتونیم 2 تا دونه رو کم بکنیم ازش، یه دونه هم میشه. ببین من الان اینجا 1 دونه کم کردم و دادم به قسمت جلو، چون قسمت جلو رو همیشه یادتون باشه که بیشتر هستش. 1 دونه کم کردم شد 10 تا برای آستین، یه دونه دادم به قسمت جلو شد 12 تا. خب بعد دوباره این قسمت رو هم به همین صورت یه دونش رو کم کردم شد 10 تا، یه دونه رو دادم به قسمت جلو شد 12 تا. پس قسمت جلو ببین الان یه 12 تا داریم، یه 5 تا این سمت برای سجاف یا همون حاشیه‌مون میشه 17 تا دونه، درسته؟ پس قسمت جلو شد 17 تا دونه، قسمت آستین شد 10 تا دونه، قسمت پشت شد 22 تا دونه و خط رگلان هامون هم هر کدوم 1 2 3 4 تا دونه شد. که شما به همین ترتیب اگر تقسیم بندی کنید مشکلی براتون پیش نمیاد. ولی بعضی اوقات دونه‌ای که به دست میاد برای اندازه دونه‌ای که میخوایم بفهمیم مثلا ممکنه روند نباشه، دیگه شما خودتون باید فکر بکنید که مثلا اون یه دونه‌ای که اضافه اومده رو کجا بدید. به آستین هیچ وقت ندید، بیا بدید به قسمت پشت یا به قسمت جلو اضافه بکنید که اینطوری هم لباستون دیگه مشکل نداره. حالا برای اینکه مثلا ژاکت رو ببافیم ببینید همیشه قسمت پشت ژاکت یه سانت مثلا برای بچه ها 1 سانتی بلندتر از قسمت جلوش هستش که اون هم یه تکنیکی داره به اسم تکنیک رفت و برگشت که اونم من دوباره براتون آموزش میدم که چطور باید ببافید که قسمت جلو یکم خودش رو به سمت پایین بکشه و دیگه یقه مثلا بچه رو اذیت نکنه، گردنش رو، و فرم قشنگتری داشته باشه توی بافت. امیدوارم که دوستان این رو تمرین بکنید، یاد بگیرید، چون که لباس هایی که از بالا بافته میشه خیلی آسون تر هستش از لباس هایی که از پایین بافته میشه و وصل کردن داره و یقه و حلقه آستین و اینا داره. به خاطر همین این رو چند بار که مثلا ببافید بعد اندازه گیری بکنید دیگه اصلا نیازی به تقسیم بندی و اینا نیستش. خودتون میفهمید که چقدر مثلا برای پشت بزنید، چقدر برای این قسمت ها بزنید، درست در میاد. خب دوستان عزیز، امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید و بافت های زیبایی رو ببافید. اگر این براتون مفید بود کانال من رو سابسکرایب کنید، عضو کانالم بشید. من هر هفته با یه لباس کودک در خدمت شما هستم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خداحافظ.